دوستان عزیز، قسمی که برنامه های ما رو تعقیب کردین از ولسوالی آقچه بالاخره ما بیرون شدیم دیگه. از این بابت راهی کدام طرف هستیم دوستان؟ طرف ولایت زیبای جوزجان بریم حرکت میکنیم. بخیر دوستان، از این جریان سفر ما شما دوستان بیننده باشید دیگه. دوستان نام خدا اینقدر گرمی هم زیاد است که براتون بگویم هیچ قابل تحمل نیست گرمی. چند لحظه پیش کولر خدا ببینیم. وای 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 چند لحظه پیش کولر خدا ببینیم دوستان که کباب شدیم دیگه. خربوزه دونه خیلی خلیفه خربوزه خلیفه جان، این خربوزه در زبان ترکمنی سی روپه چند میگه؟ 30 روپه 30 روپه میخره من. سابزاک قیمت چند است؟ زنده دوستان عزیز، قند است پاک از انرژی های نوشابه چیز داره، گازدار و قریب الکلی گفته از گازدار که خوبی شد دوستان عزیز. کامره بگید دوستان عزیز، قربانی وطن پرست و بسیار وطن دوست هست. وطن دار خدا اینقدر دوست داره حرکت کرد دو طرف. ما و دبیجان دبیجا مانده در این صحرای گرم آلوزی. این شبرغان کدام مرکز داره مثل ما که داره؟ مثلا مرکز ما روضه شریف هست در مزار شریف. اینجا کدام جای دارن که مردم مرکز اینجا به خاطر دیدار مثل که مزار شریف روضه میاین که دیدار میکنن و چی میکنن. اینجا بود مسجد انقره و یک منطقه دیگه هست و دور است دیگه، میرن عکاسی میکنن و دیگه با دیدار میرن.